23/12/1403. عرض ادب و احترام خدمت همه دوستان و همکاران عزیز. بار جدید تریل موجود شده در انبار. موتورسیکلت های تریل 200 سی سی راتو برند ایران دوچرخ. مدل موتورها بین 90 تا 92. اکثر موتورسیکلت ها در حد صفر کم کار کرد. رنج قیمتی موتورها از 30 میلیون تومان تا 50 میلیون تومان. موجود در مرکز فروش موتورسیکلت مزایده‌ای سلطانی واقع در استان البرز. موتورسیکلت ها قابلیت ارسال به شهرستان رو هم دارن. مدارک برگه مزایده فروشگاه با مهر برجسته. نمونه موتورسیکلت 50 میلیون تومانی، موتور در حد خشک. موتورسیکلت 1000 کیلومتر کار کرد بدون عیب و ایراد، در حد خشک. موتور روشن و سلامت. برچسب‌های صفری موتورسیکلت که هنوز از رو موتور کنده نشده. این موتورسیکلت تقدیم میشه 50 میلیون. قابلیت ارسال به شهرستان رو هم داره. مرکز فروش موتورسیکلت مزایده